بسم الله الرحمن الرحیم. میرم بخیر به ادامه درس ما و شما. در ریکارد قبلی ما و شما بخش کراس پلتفرم لنگویج خوانده بودیم که بخش از پلتفرم های زبان بود که ما و شما از پایتون در چی پلتفرم ها میتونیم استفاده کنیم. حالا میرسیم به قسمت پنجمین، داریم free and open source. free and open source به معنی از هستند که شما میتونید پایتون را از این سایت که هستن به طور رایگان به دست بیارین و همچنان ما و شما میتونیم که از پایتون که هستن بریم به طور فری استفاده کنیم. به خاطر چی که زمان سافت‌ورش ما و شما رفتیم به طور رایگان استفاده کرده باشیم باشه. یک بار به طور رایگان زمانی که ما رفتیم پایتون اینستال کردیم و اگر بخوایم که ما و شما ازش استفاده کنیم، همچنین ما و شما نیاز به این نداریم که به خاطر لایسنس از اینها باید کنیم پولی را پرداخت کنیم، بلکه فریلی که هستن برای ما و شما میگه چی هستن؟ available هستن در اینجا. It has a large community across the world that is dedicatedly working toward make new Python modules and functions. میگه این که هستن به شکل بسیار بزرگ هستن در جهان فعلا چه هستن موجود است و کار کرده هستن در اینجا و مدول ها و فانکشن هایشون به ترتیب. Anyone can contribute to the Python community و هر کسی میتونه که بیاین در کامیونیتی پایتون ها. Open source به معنی است که میگه هر کسی میتونه دانلود کنه. It's source code بدون از اینکه کدام چیزی مثلا شما پرداخت کنید. ببینید زمانی که ما یک سیستم عامل باشد و یک پروگرام لنگویج اگر بخوایم بگیم که اوپن سورس، پس اگر شما اندک یک برنامه نویسی بسیار ماهر باشین میتونین که با بعضی از تغییرات های قسمت از اونها که هستن میتونین که حتی اونمو لنگویج یا اونمو سیستم عامل شما به نام خود بکنین. فرض مثال ما چی داریم؟ یونیکس یا لینکس اینا که هستن اوپن سورس هست. اگر شما واقعا بسیار یک برنامه نویس عالی باشین شما میتونین که با بعضی از تغییرات های قسمتشان، فرض کو ما شما چی داریم؟ یک پلیر داریم. حالا اگر اونها شما را تونستین که برش اد کنین که هر نوع اکستنشن باید بتونه پلی کنن، پس او اپلیکیشن که هستن در اونجا آماده میشن، تغییر میشن و برای خود چی لینکس. پس در قسمت دیولپش که هستن اسم شما چی میکنن در اینجا دایر میکنن، چرا که مثلا شما اکثر ادیتور اکثر ادیت کردن در اینجا به خاطر چیه که او اوپن سورس بود. اما شما ویندوز نمیتونین که برین یک سری تغییرات برین به خاطر چیه که ویندوز میگه که کلاس سورس است. پس اوپن سورس کلاس سورس به این معنا داره در اینجا. خب میریم به طرف شماره 6. میگه که پایتون به طرف شماره 6 میگه پایتون چیستن؟ object oriented هست. میگه پایتون supports object oriented language. پایتون میگه میتونه که شایگری رو سپورت کنه. کانسپت کلاس ها رو میگه در خود داره. object come into existence. درسته؟ یعنی موجوده یک object در اینجا ما شما داریم. میگه میتونه سپورت کنه inheritance، polymorphism، encapsulation یعنی بیرسگیری در اینجا ما شما داریم. درسته است؟ مثلا کپسول سازی در اینجا داریم. ما شما میتونیم از اینها استفاده کنیم. Object oriented procedures helps to programmer to write reusable code and develop applications in least code. میگه وقتی که ما منظور ما از object oriented است، پس برای یک برنامه نویس این امکانات میده که کد که اصلا تکرارا استفاده کنن. به خاطر چی که ما هر زبانی که میگیم که object oriented همراه از او کلاس کلاس کار میکنیم اساسا و از او یک سری قابلیت های داره در اینجا و که ما شما گفتیم در قسمت و با استفاده از این قابلیت ها که اصلا ما کد کمتر نوشته میکنیم و یک خوبی که در اینجا داره یک خوب کد ما کم نوشته میشه. دومی هستن که هر باری که ما بخوام اون قسمت بار دوم تکرارا استفاده کنیم نیاز به این نیست که ما بازم بریم کد کنیم، فقط نیاز است ریوز کنیم. توسط چی؟ فقط یک اسمشه که شما بگین در اونجا اتوماتیک 10 خط گفتی 100 خط مثلا کدوم که باشه اونمو براتون در اونجا تکرارا اجرا میشه. پس اینمی خوبی های است زبان های هستن که اونها چی هستن؟ object oriented هست. دیگه در قسمت برای ما میگه که extensible می باشه در اینجا. میگه it implies that other languages such as C, C++ can be used to compile the code and thus it can be used for in our Python code. It converts the program into bytecode and any platform can use that bytecode.
میگه ما با استفاده از دیگر زبان ها مثل سی سی پلاس که مثلا کد ها رو کمپایل میکنیم و اگر بخوایم مثلا اون مثلا یک سری بیشتر استفاده کنیم، امروز یعنی یک سری ارتقاطات بیتیم در اونجا، میتونیم که کد ها رو در داخل پایتون استفاده کنیم و آنها رو به بایت کد تبدیل کنیم که میتونیم که او کد ها رو که اصلا اون بایت کد ها رو در هر پلتفرم خواسته باشیم ما و شما استفاده بکنیم. میگه لارج استندرد لایبرری، میگه پایتون که اصلا بسیار یک استانداردهای بزرگی و به شکل استاندارد داره، مثلا به خاطر ماشین لرنینگ، وب دیولپمنت، اسکریپتینگ ها. ما و شما چی داریم در اینجا؟ لایبرری بسیار زیاد داریم، مثلا تنسورفلو هست، پیندا هست، نمپای، گراس، پایتورچ، دیجانگو، فلاس، پیرامید، اینها همشون لایبرری های هستن که ما در قسمت وب استفاده میکنیم، در قسمت ماشین لرنینگ استفاده میکنیم، در بخش اسکریپتینگ استفاده میکنیم، دیتا ساینس استفاده میکنیم شما و خیلی از برنامه های دیگه، خیلی از مثلا ما محیط های دیگه داریم که در وقتی که ما شما از پایتون میخوایم استفاده کنیم، پس لایبرری های دیگه ما شما داریم که هر کدومشون در بخش خود استفاده میشه. مثلا من میخوام یک وب دیولپ کنم، خب حالا چی نام مثلا لایبرری بگیرم؟ میرم از دیجانگو استفاده میکنم که یکی از بهترین دیولپ لایبرری در قسمت پایتون باشه. و دیگه برای از ما شما چی میگن در قسمت؟ میگه پایتون فیچرز GUI پروگرامینگ سپورت داره، یعنی ما شما میتونیم توسط زبان پایتون که هستن یکی از فیچرهایی که در قسمت خوبیش هست، ما میتونیم به شکل گرافیکال که هستن بریم یک اپلیکیشن بسازیم. این سپورت پروگرامینگ به شکل چی داره؟ GUI داره که با استفاده از لایبرری های چی داریم ما شما؟ PyQt5 هست، کمتر هست، کیوی هستن، اینا لایبرری هستن که در قسمت GUI ما کار میکنیم. مثلا میتونم GUI بگیم خود وب باشه در اینجا، حالا میتونم خود گیم باشه در اینجا. اینا آنهایی که به شکل گرافیکی وقتی که ما شما دیولپ میکنیم، پس این ما میگیم که GUI. بعدش داریم در اینجا integrated. It can be easily integrated with languages like C, C++, and Java. It is Python runs code line by line like C, C++, Java. It makes easy to debug the code. میگه این میتونه که بسیار راحتی اینتگریت کنه مثل زبان های C, C++ و جاوا ها. میگه پایتون که کداش خط به خط میگه اجرا میشه عین شکلی که C, C++ و جاوا کار میکنه و این باعث شده در اینجا که ما دیباگ کردن کد های ما بسیار راحت شده در اینجا. این موشن چی میگیم؟ اینتگریتد. امبید دیباگ میباشه در اینجا. امبید چی معنی میده؟ امبید یعنی یک جا کردن است در اینجا. میگه code of other programming language can use in the Python source code. کد های دیگر زبان ها میتونه که در سورس کد پایتون استفاده شه. ما میتونیم پایتون رو که در اینجا بریم با زبان های دیگر یک جای کنیم و آنها را استفاده کنیم. این ما شما چی میگیم؟ امبید. پس این دیگر لنگویج ها میتونه که کد هاشون در داخل سورس کد پایتون همچنان یک جا شده و یک کار را انجام بده. در قسمت شماره 12 داریم میگه داینامیک میموری الوکیشن. پایتون خوبی که در قسمت داره داینامیک میموری الوکیشن است. در این قسمت ما نیاز نداریم به خاطر یک وریبل خود کسی بریم یک دیتا تایپ مخصوص برش معرفی کنیم. فقط شما میرین میگین که x برو قیمت 15 بدی. نظر به اینه میگه اصلا برزو چی انتخاب میشه؟ دیتا تایپ. میگه ما در اینجا لازم نداریم که int x مساوی بر 15 بگیریم در اینجا. صحیح؟ این رو شما چی میگم در اینجا؟ داینامیک میموری الوکیشن. و بعد از این میرسیم بخیر به قسمت پایتون اپلیکیشن که رو باز در جلسه های بعدی میخوانیم. For securing your network, join ACDI Afghanistan Cyber Defense Intelligence.